شما رهبران و تاثیرگذاران آینده ایران. خیلی خوش اومدید به کانال محمود بیز در یوتیوب. امروز میخوام یه پرده از راز بزرگ تصمیم گیری انسان‌ها رو با هم دیگه بذاریم کنار. اگه شما فکر میکنید بهترین مذاکره کننده کسیه که منطقی ترین دلایل و البته محکمترین آمار رو داره، متاسفانه باید بگم که توی دنیای امروز این تفکر دیگه کار نمیکنه. شاید تجربه کردید شما با بهترین استدلالای منطقی با مشتری یا ذی‌نفعای تیمتون دارید میرید جلو، اما در نهایت اونا تصمیم دیگه ای میگیرن. چرا؟ چون انسان ها تصمیم گیرنده های منطقی نیستن، بلکه توجیه کننده های منطقی هن. یعنی اول احساسی تصمیم میگیرن، بعد میان دلیلی برای توجیهش پیدا میکنن. راه حل اینجاست. باید بازی رو از منطق به سمت علوم رفتاری و روانشناسی ببریم. مذاکره مدرن چانه زنی رو سر قیمت ها نیست، بلکه مدیریت فرآیند تصمیم گیری طرف مقابله. توی این پادکست و توی این ویدیو در محمود بیز یوتیوب ما 5 تا تکنیک قدرتمند متقاعد سازی بر اساس علوم رفتاری رو معرفی میکنیم که به شما کمک میکنه بدون فشار، بدون جنجال و بدون احساسات منفی تیم، مدیران و مشتریان خودتون رو با استراتژی هاتون همراه بکنید. امروز همراه من باشید با کانال محمود بیز در یوتیوب تا انتهای این ویدیو. بیایید با 2 تا اصل بنیادی علوم رفتاری شروع بکنیم که به شدت تو تصمیم گیری ما تاثیر میذارن. تکنیک اول اصل کمیابیه. ارزش چیزی که در خطر از دست رفتنه. ما به طور غریزی برای چیزایی که کمیابن یا فرصت استفاده از اونها در حال تموم شدن ارزش بیشتری قائلیم. این اصل ریشه در ترس از دست دادن داره. برای اینکه تیم یا مشتری رو متقاعد بکنید سریع تصمیم بگیرن، نباید فقط روی مزایا شما تمرکز کنید، باید روی هزینه تأخیر و فرصت از دست رفته بیاید تمرکزتون رو قرار بدید. مثلا به جای اینکه مثلا بگید که این فرصت سرمایه‌گذاری عالیه، بگید فقط تا انتهای هفته این پوزیشن برای تخصیص بودجه بازه و اگه اونو نگیرین یه پروژه دیگه میره. این حس کمیابی فوریت تصمیم گیری رو میاد اضافه میکنه و افزایشش میده. تکنیک بعدی اصل عمل متقابله یا همون بدبستون روانشناختی بهش میگن. بله، ما از کسایی که به ما لطفی کردن احساس نیاز به جبران داریم. این یه قانون نانوشته تو جوامع انسانیه. تو مذاکره جایگاهش چیه؟ اگه میخواد توی یک مذاکره امتیاز بزرگی بگیرید، ابتدا باید یه امتیاز کوچیک و ارزشمند، البته نه ضرورتاً گرون قیمت، نه به هیچ عنوان، به طرف مقابل بدید. مثلا قبل از شروع مذاکره قیمت یه تحلیل تخصصی و رایگان درباره مشکلات اونها ارائه بدید. وقتی شما ابتدا بدید، طرف مقابل از نظر روانشناختی برای مثلا گرفتن یا برای دادن و پذیرش پیشنهاد شما این شکلی آماده تر میشه. این 2 تا تکنیک به نحوه پردازش اطلاعات توی مغز و ساختاردهی دیدگاه طرف مقابلتون مربوط میشه. تکنیک سوم اثر لنگر انداختنه. اولین عددی که میشنوید، اولین عددی که در یه مذاکره مطرح میشه به عنوان لنگر یا نقطه ارزیابی توی ذهن طرف مقابل ثبت میشه، حتی اگه اون عدد یه عدد مثلا غیر منطقی باشه. توی مذاکره جایگاهش چیه؟ ببینید اگه تو حال مذاکره برای قیمت
یا تعیین یک هدف سخت توی همون اوکی آری که بهتون گفتیم شما هستید، همیشه شروع کننده باشید. یه عدد بالاتر از حد انتظار خودتون رو بیاد مطرح بکنید. عدد لنگر میشه. حالا هر عقب نشینی کوچیک که دارید میکنید تو ذهن طرف مقابل به عنوان یه پیروزی بزرگ داره تلقی میشه، حتی اگه به هدف اصلی خودتون هم شما رسیده باشید. توی تکنیک چهارم اصل اقتداره، تسلیم شدن در برابر متخصص. مردم تمایل دارن دستورات یا پیشنهادهای کسایی که توی یه زمینه خاص اقتدار یا تخصص دارن بیان پیروی بکنن. کاربردش توی مذاکره و رهبری چیه؟ ببین، قبل از ارائه یه استراتژی جدید به تیم نباید فقط بگید من فکر میکنم این راه بهتره، من فکر میکنم این درسته. باید اقتدار خودتون رو تثبیت بکنید. مثلا بگید بر اساس آمار 3 ساله بازار و تجربه من تو 5 شرکت مشابه مثلا استراتژی ایکس من بهترین نتیجه رو میده. یا قبل جلسه مدرک، تجربه یا بیا تحقیقات خودتون رو به یه شکل غیر مستقیم و رسمی بهت ارائه بدید. آخرین تکنیک قوی ترین نیروی متقاعدسازی تو اصل شبکه‌های اجتماعیه. تکنیک پنجم اصل اثبات اجتماعی یا تأثیر دیگران. ما فرض میکنیم کاری که اکثریت یا افراد معتبر دارن انجام میدن کار درستیه. این اصل به شدت روی تصمیم گیری ما تأثیر میذاره. مثلا توی سایت های دید مثلا نظرات مثبتی که توی سایت ثبت شده، این خیلی رو ما تأثیر میذاره. تو مذاکره چیه؟ برای متقاعد کردن یه مشتری جدید به جای اینکه فقط از محصولتون تعریف بکنید بگید که 80% از مشتریان مثل شما بودن، مثلا توی سکتور صنعت وای همین پکیج رو اومدن مثلا انتخاب کردن. برای متقاعد کردن تیم به جای امر و نهی کردن که یه سری دارین امر و نهی می‌کنید، روالتو تغییر بده. بگو تیم‌های موفقی مثل گوگل، مثل آمازون برای رسیدن به این اهداف از روش اوکی آر مثلا استفاده میکنن و ما هم باید این فرهنگ رو بیایم پیاده بکنیم. این اثبات اجتماعی مقاومت در برابر تغییر رو به طرز وحشتناکی کم میکنه. یه جمع‌بندی بکنم. ببینید، مذاکره موفق نه یه نبرد منطقی بلکه یک رقص روانشناختیه. با استفاده از این 5 تا اصلی که بهتون گفتم، اصل کمیابی، اصل عمل متقابل، اصل لنگر، اصل اقتدار و اصل اثبات اجتماعی، شما میتونید فرآیندهای تصمیم گیری طرف مقابل رو به صورت ناخودآگاه هدایت بکنید. حالا که این 5 تا ابزار علوم رفتاری رو در اختیارتون قرار دادم، وقت اونه که اونها رو توی این مذاکره بعدیتون برید استفاده بکنید. تو ذهنتون هم داشته باشید حتما این نکته رو که دونستنشون کافی نیست، عمل کردنه که نتیجه رو عوض میکنه. شما اگه عمل بکنی نتیجه میگیری و الا هرچی هم که بدونی فایده نداره. به عنوان یک چیزی که وجود داره، یه حرکتی که انتظار میشه انجام بدید توی جلسه بعدی فروشتون یا تیماتون، بیاد از تکنیک لنگر استفاده بکنید. بالاترین عدد منطقی خودتون رو به عنوان پیشنهاد شروع بیاد مطرحش بکنید و تأثیرش رو توی فرآیند چانه زنی بیاد مشاهده بکنید چه اتفاقی میفته و بعد ببینید دقیقاً کجای کار قرار گرفتید. خب اینم از این. مرسی، ممنونم که این زمان رو برای ارتقای مهارت‌های رهبری خودتون صرف کردید. تا ویدیو بعدی توی محمود بیز براتون آرزوی بهترینا رو میکنم. همیشه امیدوارم که موفق باشید، مؤثر و متقاعد کننده باشید. خداوند یار و نگهدارتون.